به نام خداوند جان آفرین، حکیم سخن در زبان آفرین. سلام و درود به همه عزیزان، علل خصوص دوستداران کتاب و کتابخوانی. اینجا ایستگاه تلویزیون شارجه است و ما اومدیم به یکی از باشکوه‌ترین و پربازی‌ترین نمایشگاه‌های شهر زیبای شارجه. بله، درست حد زدین. ما در نمایشگاه بین‌المللی کتاب شهر شارجه هستیم. شیخ دکتر سلطان بن محمد القاسمی، حاکم شارجه و عضو شورای عالی فدرال امارات متحده عربی می‌فرمایند کتاب جوهره علم و دانش و فرهنگ است. ایشون اعتقاد دارند که کتاب آغاز جهان علم و دانش و فرهنگ است. از این رو تلاش‌های بسیاری در برگزاری نمایشگاه بین‌المللی کتاب کردند و به لطف خدا و تلاش‌های فوق‌العاده ایشون امروز ما در نمایشگاه بین‌المللی کتاب 40مین نمایشگاه بین‌المللی کتاب شارجه هستیم که در 3 نوامبر آغاز شده و تا 13 نوامبر ادامه پیدا خواهد کرد. این رویداد شگفت‌انگیز توسط اداره کتاب شارجه و در مرکز نمایشگاه شارجه تحت عنوان همیشه یک کتاب مناسب وجود دارد برگزار شده. یکی از بزرگترین وعده‌های این نمایشگاه تقویت جایگاه فرهنگی امارات متحده عربی است. این وعده با رهبری 10 روزه گروهی جهانی از نویسندگان، ناشران، هنرمندان خلاق و متفکران تحقق خواهد بخشید. تاکید این نمایشگاه بیشتر بر اهمیت مطالعه به عنوان یک عادت روزمره است. یکی دیگر از اهداف آن ایجاد یک ارتباط پایدار بین کتاب و مردم و ایجاد یک تعامل سازنده بین ناشران و مخاطبین است. بسیاری از ناشران و مؤسسات فرهنگی برای اولین بار در این رویداد ادبی شرکت کردند. عبدالرزاق گرنا، برنده جایزه نوبل ادبیات 2021 و همچنین کریس گاردنر، نویسنده در جستجوی خوشبختی، الکس پینا، خالق سرقت پول از جمله افراد مشهوری هستند که در این رویداد ادبی شرکت کردند. بیش از 1500 ناشر از 81 کشور در این رویداد شرکت کردند که این بالاترین تعداد مشارکت از زمان تأسیس نمایشگاه در سال 1982 است. 9 کشور از جمله سودان جنوبی، کنیا و همچنین کلمبیا برای اولین بار در این رویداد شرکت کردند. بیش از 2.5 میلیون بازدید کننده و 987 فعالیت فرهنگی و هنری بهانه‌های بسیار خوبیه برای علاقه‌مندان به علم و فرهنگ سرگرمی تا به این نمایشگاه سر بزنند. مصر با بیش از 293 ناشر از بزرگترین شرکت کنندگان در این مجموعه است. همینطور که میدونید امارات به مرکز هنر در خاورمیانه تبدیل شده. موزه‌های خارق‌العاده سر تا سر امارات سالانه پذیرای هزاران بازدید کننده است. یکی از موزه‌های شناخته شده در جهان موزه 2 سالانه است که توسط شیخ دکتر سلطان بن محمد القاسمی در سال 1993 تأسیس شده و توسط کوچکترین دختر ایشون شیخه هورالقاسمی اداره میشه. موزه میراث اسلامی شارجه یکی از بزرگترین موزه‌های اسلامی در کشور امارات متحده عربی و یکی از 19 موزه‌های شهر شارجه است که با ترکیب دین و علم و فرهنگ همه اینها کنار هم قرار گرفته و موزه‌ای به اون زیبایی رو تشکیل داده. اگر می‌خواهید بیشتر در مورد فرهنگ و هنر شارجه بدونید، حتما با من بیاین به این غرفه سر بزنید. غرفه فرهنگ شهر شارجه. در خدمت نماینده محترم غرفه فرهنگ دولت شارجه هستیم. میخوام از ایشون بپرسم که یک مختصری در مورد این غرفه و کتاب‌های جدید برای ما بگن. دکتر عمر عبدالعزیز، نماینده بخش فرهنگ شارجه، در مصاحبه با ما بیان کردند که در بخش اداره فرهنگ شارجه سالانه به طور منظم و با تعداد بالایی کتاب منتشر می‌کنند که این انتشارات به حدود 100 جلد کتاب در سال میرسه. این کتاب‌ها در همه حوزه‌های دانش، از میراث تا ادبیات و از خلاقیت هنری تا کتاب‌های کودکان رو پوشش میده و همیشه مطمئن میشن که محتوای آموزشی بیشتری رو در بر گرفته باشن. همچنین اطمینان حاصل می‌کنند که قوانین استانداردهای مربوط به کتاب‌ها مثل ویرایش، تصحیح، چاپ و تبلیغات رعایت بشه. البته ایشون گفتن که
اداره فرهنگ شارجه رو یکی از وجوه متمایز در فعالیت‌های فرهنگی در شارجه می‌دونن، به این دلیل که همه فرهنگ‌های فعال و شناختی در امارت شارجه رو در بر می‌گیره و قوانین عالی رو اتخاذ می‌کنه. استانداردهای بالا یکی از نقاط‌های مثبت این صنعته. در مورد کتاب‌های ارائه شده در نمایشگاه بیان کردند که صحبت از 600 عنوان در غرفه است، اما اینها بخشی از عناوینیه که به حدود 2000 عنوان میرسه. البته این 600 عنوان در مقابل بازدیدکننده‌های نمایشگاه اثرگذاره و فقط مربوط به انتشارات 4 ساله اخیر میشه، اما تعداد بیشتری از نسخه‌های دیگه هم وجود دارن. علاوه بر این گفتن که 6 مجله توسط اداره فرهنگ در شارجه منتشر میشه که مجله الگرافید، مجله فرهنگ شارجه جزئی از این مجلات هستند. این 6 مجله نشون دهنده استخراج انتشارات در شارجه است. علاوه بر این گفتن که کتاب‌های دیجیتالی و مجلات دیجیتال در برخی از سایت‌ها برای بازدید برخی از خوانندگان کتاب و بینندگان عرب در هر مکان و زمانی در نظر گرفته شده و منتشر میشن. بعد از گفتگوی زیبایی که با دکتر عمر عبدالعزیز نماینده محترم غرفه فرهنگ شهر شارجه داشتیم، بیایید با هم یه سر بزنیم به دانشگاه شارجه. اینجا پویونی دانشگاه شارجه است، جایی که من تجربه شگفت‌انگیزی در گروه زبان عربی داشتم. این مجموعه متشکل شده از دانشگاه‌های متفاوتی است که دانشجویان از ملت‌های مختلف در کنار هم در یک محیط آرام و دوستانه مشغول به تحصیل هستند. جا داره اینجا تشکر فراوانی داشته باشیم از حاکم فرهیخته و مدبر این شهر برای فراهم آوردن چنین مجموعه‌ای برای دوستداران علم. سرانجام به مهمترین و جالبترین غرفه این نمایشگاه رسیدیم، جایی که بی تردید یکی از تاثیرگذارترین بخش‌های این نمایشگاه ادبی میتونه باشه. اینجا غرفه القاسمی است، جایی که شما میتونید دلیل برگزاری این نمایشگاه پربازدید و با شکوه رو دریابید. وقتی فرمانروای شهری سرشار از علم و حکمت باشه، حاکمی که خوندن و نوشتن از عادتهای روزمره اوست، جای تعجبی نیست که هر ساله این نمایشگاه باشکوه برگزار بشه و مکان و فرصت مناسبی رو ایجاد کنه برای نویسندگان، ناشران و روشنفکران منطقه‌ای و بین المللی تا خودشون رو در امارات متحده عربی با راهنمایی شیخ دکتر سلطان بن محمد القاسمی حاکم شارجه به دنیا معرفی کنند. شیخ دکتر سلطان بن محمد القاسمی همواره به کتاب و کتابخوانی و عشق به کتاب تشویق میکنه، چنان که میفرماید کتاب و کتابخوانی از تمام گنجینه‌های روی زمین گران قیمت‌تر است. من شخصاً خودم تمام نقل قول‌های ارزشمند ایشون رو در مورد علم و کتاب و کتابخوانی رو دوست دارم. شما میتونید تا 13 از امروز تا 13 نوامبر میتونید از این فرصت فوق‌العاده استفاده کنید و به این پاویلیون سر بزنید و کتاب‌های شیخ دکتر سلطان بن محمد القاسمی رو تهیه کنید. بریم چند تا سوال بپرسیم از نماینده غرفه القاسمی. در انتشارات القاسمی ما حدود 80 کتاب از عالی جناب شیخ دکتر سلطان بن محمد القاسمی داریم و همچنین نزدیک به 18 زبان ترجمه شده. در کل ما امسال نزدیک به 59 نشر جدید داریم، بله، در انتشارات القاسمی. اما 4 کتاب مهم و جدید از عالی جناب هستند. اولین کتاب القول القاسم فی نسق و تواریخ القواسم هست و کتاب بعدی من هو الحولی هست که بسیار کتاب مهمیه. ما کتاب مرسوم بوبی رو داریم که به زبان انگلیسی به نام پاپال بول ترجمه شده و آخرین کتاب اتفاقی از صداقت و تجارت بین ملک پرتغال و سلطان زنجبار است. توانا بود هر که دانا بود، ز دانش دل پیر برنا بود. امروز اومدیم توی یکی از غرفه‌های ایران، جایی که ایران کشوریه که به خاطر نویسندگان، شاعران و فیلسوفان برجسته‌اش شناخته شده است. کمتر کسی مولانا، حافظ و سعدی رو نمیشناسه و یا اشعارشون به گوششون نخورده باشه. امروز اومدم توی این غرفه تا کتاب‌های متعددی رو به شما نشون بدم که پیدا کردنشون کار آسونی نیست، اما شما این فرصت رو دارید که بیایید اینجا و کتاب مورد علاقتون رو پیدا کنید و بخرید.
چیزی که منو به این غرفه جذب کرد نسخه های متعدد قرآن هست و کتاب های فلسفی که توی این غرفه میتونید پیدا کنید. بریم یه سر بزنیم و با ناشر این کتاب ها صحبتی داشته باشیم. کمی در مورد کتاب های موجود توی غرفتون برای ما توضیح بدین، علل خصوص در مورد نسخه های متفاوت از قرآن که توی غرفتون دارید. ما تقریبا حدود شاید 15 سال بیشتر تو نمایشگاه شرکت کردیم، نمایشگاه شارجه، و اغلب قرآن های نفیس و فاخری ما آوردیم اینجا عرضه کردیم و این قرآن هم الان نمونه هاش اینجا هست. شما میتونید اینا رو نگاه کنید که من توضیح بدم براتون قرآن ها رو که خصوصیات و ویژگی هایی که این قرآن ها دارن چی هستش. نظر خاصی در مورد برگزاری این نمایشگاه دارین یا چه تفاوتی امسال با سالهای قبل داره؟ من انتظارم نبود که با وجود کرونا و مسائل دیگری که این استقبال بشه از نمایشگاه، ولی الحمدلله چون حضور ناشر و مراجعه کنندگان یک صفای و ویژگی‌های خاصی داره دیگه، الحمدلله اون انتظار من که نداشتم اونجوری نبود و مردم استقبال خوبی کردن از نمایشگاه. آیا شما فکر می‌کنید که همچنان فرهنگ و هنر ایران همون جایگاه اصلی خودش رو حفظ کرده و یا اینکه نسل‌های امروزمون هنوزم روی میارن به خریدن کتاب‌های فرهنگی، هنری و حالا هر نوع کتاب دیگه‌ای که توی کتاب فروشی‌ها داریم؟ عرض کردم خدمتتون اون جایگاه و ویژگی‌های خودش رو داره، هنوز از بین نرفت و نمرده. به نظر من کتاب و حضور مخاطب و صحبت کردن، یعنی حضوری و زنده و دست دادن، صحبت کردن، نگاه کردن به کتاب و گفتگو با مخاطبین، ناشر و مخاطب، این توی فضاهای مجازی و اینترنتی هیچ وقت وجود نمیاد و این ایجاد محبت و تبادل فرهنگاست که در فضای حضوری، در نمایشگاه حضوری به وجود میاد. هیچ وقت فضاهای مجازی و اینترنتی این ویژگی‌ها رو نداره. این قرآن ها، این یکی که اینجا ملاحظه فرمایید، قرآن خط بهرام نیریزی هستش. حدود 8 سال ایشون مشغول بودن تا به این صورت در آوردن. این جلدش غزال هست، جلد این قرآن جلد غزال هست و این خط به این زیبایی نوشته شده و این نقوش و زخرفی که ملاحظه می‌فرمایید در کلیه صفحات با هم اختلاف دارن، فرق میکنن. یعنی این الان با این نقوشی که الان ملاحظه می‌فرمایید با صفحه قبل و بعدش تفاوت داره و اول سوره ها هم کلاً این نقوش و شکل‌هایی که هست کلاً تا آخر با یعنی تفاوت داره، اول سوره ها با سوره بعد. این نسخه است به این صورت، اونم اول آیه با درشت و وسط و آخر آیه و سوره با خط درشت نوشته شده. احمد باری اینو نوشته و از مخططین ترکیه‌ای هستش. کدومی که از این نسخه های کتاب قرآنی محبوب ترین بوده بین بازدید کننده هایی که تا الان داشتید؟ قرآنی هست به اسم مصحف ایران، متاسفانه الان حاضر نبود و الا این خلاص از همه قرآن ها بیشتر مورد علاقمندان قرآن قرار گرفته از اینجا پیش ما. چه چیزی این نسخه قرآنی رو خیلی خاص کرده بود؟ این قرآن تقریبا حدود 182 تا خطاط، اینو خطاط ایرانی اینو نوشتن و با خیلی زیبا، حدود تقریبا 500 نسخه از آلمان چاپ شده بود و یا آقای حدود 25 سال زحمت کشیدن، در تمام شهرهای ایران گشته و این تعداد خطاطینی که نمونه خطهای افراد و خطاطین جمع‌آوری کرده و عکس گرفته و به جمع‌آوری کرده و بعداً به ترتیب قرآنی که الان هست اینو چاپ کردن تو آلمان 500 نسخه. ممنون از شما عزیزان که تا به الان وقتتون رو به ما دادین و این گزارش رو دیدین. منتظر شما هستیم که در این نمایشگاه حضور پیدا کنید و کتاب‌های مورد علاقتون رو خریداری کنید. خدا نگهدار.